بسم الله الرحمن الرحیم. یملأ الارض قسطا و عدلا بعدما ملئت ظلما و جورا. چرا؟ یه مجری الهی میخواد، عدالت هم قانون الهی میخواد، هم مجری الهی. بشر ثابت کرده است، از هر عصر دیگر بیشتر ثابت کرده است که این بشر عادی، عالم، دانشمند، فیلسوف، همه چیز فهم، قادر به اجرای عدالت نیست. یعنی نمی کند، هرگز از منافع خودش نمی گذرد. بشر ثابت کرده است هرگز از منافع خودش نمی گذرد. عدالت رو یک ایمانی میخواد، یک مرد آسمانی میخواد، یک ابرمرد به قول بعضی اشخاص میخواد، یک مرد آسمانی که سراسر وجودش عدالت باشه و بتونه عدالت رو به صورت یک ایمان، به صورت یک عشق در سراسر وجود مردم نفوذ بدهد. اون وقتی که بشر احتیاج پیدا میکنه به یک عدالت به مقیاس جهانی، اون باید ظهور کند. یملأ الارض قسطا و عدلا بعدما ملئت ظلما و جورا.